مامان عرفان اومد. گوشیدم زنگ می‌خوره. آره. ببین اونو گرفتم دستم سیاه نشه. خوبی مجتبی؟ جان خوبی؟ چرا بد باشم؟ احساس میکنم مثلا تازه از خواب بیدار شدی، یه چشات اینطوریه خوابالویی. الان یکم چشام خمار شده. چرا؟ به خاطر که خیلی خوابیدم. اما امروز صبح زود که نمیتونم بگم، ساعت 9 بیدار شدم، بعد خونه رو تمیز کردم، چمدونم هنوز اون پشت اون امروز اتفاقا داشتم با لیزا هم صحبت میکردم، یه ویدیو کال داشتیم با هم، کلی با هم حرف زدیم راجع به همه چی. اتفاقا اونم خیلی دلش تنگ شده برای دهات. بهش گفتم این اپیزودی که تو راهه، این قسمت درباره سفیده گفتم این اپیزود درباره بالغلوه. مثلا خیلی برای من جالب بود مجتبی، لیزا تا حالا همچین چیزی رو درباره ایران و زندگی تو ایران نگفته بود. من اصلا ازش سراغ نداشتم و برام عجیب بود. من خیلی جاهای مختلفی رفتم، کشورهای مختلفی گشتم، ولی انگار همیشه یه چیزی رو گم کرده بودم. و بابام به من میگفت لیزا انگار میره تو شهرهای مختلف، تو کشورهای مختلف میره، انگار داره دنبال یه چیزی میگرده. بعد میگم من با خودم بعد یه مدتی به این نتیجه رسیدم که اون راست میگه، من واقعا یه چیزی گم کردم و اون چیزی که گم کردم احساس میکنم توی ایرانه. وقتی که داشتم باهاش صحبت میکردم فهمیدم که چقدر اون حس مشابه توی من هست درباره بالغلو، بیشتر درباره دهات دیگه، درباره هیچ جایی نیست، هیچ جایی به جز دهات نیست. این که همه ما به یه چیزی یا یه جایی تعلق داریم نمیدونم چقدر درسته، ولی من فکر میکنم هر آدمی به یه چیزی تعلق داره. برای بعضیا هست، برای بعضیا شاید اینطوری نباشه. مثلا تو خودتو هیچ متعلق به هیچ چیزی یا جایی نمیدونی، یه جایی که با اونجا احساس میکنی که مثلا اونجا خونت احساس میکنی. خب راستشو بگم یا نه راست داری از من میخوای که حرف بزنم راجع به این، یا فقط راستشو؟ چرا نه؟ به خاطر اینکه شاید خیلی جواب خوبی نباشه. تو خودتو متعلق به جایی نمیدونی. خب اینو من میدونم، زیاد جایی رو خونت نمیدونی.
اصلا جایی که بهش بگی خونه برای تو وجود نداره، همچین جایی. درست میگم؟ یعنی حتی دنبال هم نمیگردی؟ مثلا لیزا میگفت من تا یه مدتی دنبالش میگشتم، بعد فهمیدم که مثلا اونجا بیشتر شبیه دهاته، اصلا ایرانه، توی ایرانه هر جایش باشه. اینا باوراییه که قرونده شده به ماها به عنوان کسایی که حالا داریم زندگی میکنیم توی دنیا، داره کنترل میشه رفتار ما. همین فطرت آدم ها ازش حرف میزنن، همین میلی که ما به یه چیزهایی داریم توی خودمون، همین نیازهایی که داره زندگی رو سوق میده به یه سمت دیگه. حالا تو دانشگاه اون موقع هرم مازلو و اینجور چیزا رو، نیاز به غذا، نیاز به پوشاک، نیاز به روابط اجتماعی، نیاز به خودباوری و خودشکوفایی. بعد میاد میبینی که مثلا تو همه فرهنگ‌های مختلف این سلسله نیازها باز متفاوت تره، به یه سمت دیگه ای رفته. این هم یه چیزاییه که توی تربیت ما بوده، چیزی نیستش که مثلا از فطرت ما بیاد، چیزی نیستش که یعنی واقعا وجود داشته باشه. اونجا یه جغرافیاست فقط، یعنی اگه تو اون آدمو با همون خاطره ها و با هم بک‌گراند ذهنی که داری بذارن توی یک جغرافیایی شبیه به اونجا، خیلی خیلی شبیه به اونجا، دیگه اون احساس رو نداشته باشه. یعنی اون چیزی که باعث میشه ما همچین حسی نسبت به جایی که بهش میگیم وطن یا خونه داشته باشیم، خاطراتیه که برای ما به وجود اومده از بچگی، کودکیه که اونجا داشتیم. مثلا برای من حداقل اینطوریه. اون چیزایی که برای من اونجا رو ساخته، میدونی چی میگم؟ واقعا ناراحتم از این که دارن خونه دهات رو میسازن، برای اینکه فکر کنم خیلی چیزا باهاش از بین میره و اینکه ما احتمالاً، من خودم آره دیگه آخرین نسلی هستم که قدمت اونجا رو به یاد داره. اون خونه رو با اون دیواراش، با خاطراتش، با همه چیزایی که شکل گرفته اونجا رو به یاد داره و اگه اون از بین بره دیگه احتمالا من میشم نسل آخری که اینا رو دیده. میدونی یکم نمیدونم اینشو دوست ندارم. سفیدار چی دیده؟ فکر می‌کنی واسه اون چه چیزهایی به عنوان همین چیزی که تو بهش میگی خونه شکل داره توی ذهنش؟ یا سفید چی دیده؟ نمیدونم، من جای اون نیستم. تو آفرینندشی، وجود داره پیش تو، داره رشد میکنه، اختیار داره، اختیاری داره که تو بهش دادی، از همه چیش از تو. به نظرم اون توجهی نداره به این چیزا خیلی. یعنی شاید اون چیزایی که برای من خیلی ارزش داره و جدیه برای اون اصلا بی اهمیت باشه. شاید اینطوری هم نباشه. شاید من هنوز درست نمیشناسمش. یعنی اون فقط یک مشاهده گره. من این شکلی میبینمش. حالا وقتی که آدم میمیرن که زیاد خیلی مهم نیست چه اتفاقی میفته بعدش. یه مردی تموم شده رفته دیگه. دوست دارم این اتفاق بیفته که اگر بخوام یه جایی رو انتخاب کنم که اونجا بمیرم، اونجا حتما دهاتمون باشه، حتما همونجا باشه. یعنی دوستان آخرین لحظه های زندگیم اونجا باشم. خب دیگه چه خبر؟ تو از خودت بگو. تهران چطوره؟ تهران هم خوبه، جریانی هم هست، حداقل اون سکون و رخوت و اون ملال رو به اصطلاح نداره، یه رنجی داره باهاش، رنجیه که دنبالشیم هممون. این طرف اون رنجیه که بعد از ملال به دست میاد، چیزی که هم دنبالشی و هم دنبالش هم نباشی بهش میرسی. من فکر نمی‌کنم رنج چیزی باشه که آدم ها دنبالشن. من فکر می‌کنم اون چیزی که همه ما میگردیم دنبالش شادیه. و اگه همیشه هم تو شادی باشی، اینجوری میشی که خب ملال آور میشه شادی برات. به نظر من یک آنه شاید. پول، احساسات مختلفمون، سفر، ورزش، با خیلی از چیزهایی که دم دستمون قرار میدیم سعی میکنیم به یک آن بهتر برسیم، ولی همه این آنها و همه اون چیزهایی که ما داریم دربارش تلاش میکنیم همشون همون پاندولی هن که مثل رنج و ملال در حال تعویضن، فقط ظاهرشون عوض میشه. گفتی سفر، داشتم بهش میگفتم که ماه پیش بوده، 1-2 ماه پیش بود دیگه که رفتیم بوشهر.
به مدت 10 روز با یه خانواده‌ای که با یه آدمایی که یه خانواده بزرگ بودن و ما زیاد نمیشناختیمشون باشون زندگی کردیم و اونا مثلا در خونهشون توی بوشهر توی اون روستایی که ما بودیم باز بود به روی همه. یعنی اینطوری بود که همسایه راحت میومد توی خونه. بعد اونا همینطور مثلا اون شکل زندگی بعدش خیلی جالب بود. گفت مثلا من چون میدونی احساس میکنم همیشه آدما دنبال اون چیزی هن که نیستن و ندارن. مثلا برعکس ما دنبال تنهایی و زندگی های فردی، ما که همیشه جمع و داشتیم. حالا الان اون توی این سن به این نتیجه رسیده که شاید خانواده یا جمع یا این صمیمیت و گرمی که ما داشتیم الان لازمشه و الان میخوادتش. مثلا این برای من خیلی جالب بود. گفت اصلا اینجا اصلا همچین اتفاق نمیفته که تو بری مثلا جایی بخوای با کسایی زندگی کنی، مثلا حتی 1 ساعت 2 ساعت بمونی پیششون. یه چیزی اشاره کردی اول صحبتات خیلی جالب بود برام، چون به منم چی؟ چند نفر گفتن. مثلا من رفتم خونه مالک و زهرا، بعد زهرا میگفت که نمیترسه ندا تنها شب. آدما از خودشون فرار میکنن، مثلا از خودشون شاید میترسن، نمیدونم. از میدونی، یا مثلا بهم میگن حوصلت سر نمیره، بعد دارم فکر میکنم شاید اون نمیدونم آدمی با خودش نمیتونه خلوت، با خودش نمیتونه تنها باشه، با خودش خوش نمیگذره بهش. بر اساس همین داره اداره میشه. تو اولین مشکلی که برات پیش بیاد میندازنت زندان. زندان چیه؟ تنهاست، دور از اجتماعی. بعد اگه خیلی تو زندان شیطونی کنی میندازنت انفرادی، یعنی توی اتاق تنهایی، هیچ کس کنارت نیست. تبعید، مثلا وقتی یکی رو میخوان تنبیه کنن تبعید میکنن. تجربه عجیبی بود برام. احساس کردم که چقدر این تنهایی برام دوست داشتنی بود. میدونی اصلا دوستش داشتم. احساس میکنم تجربه‌ایه که هیچ وقت نداشتم. بعد فکر میکردم من همیشه تنها زندگی میکردم تا حالا. مثلا فکر نمیکردم که با تو زندگی میکردم یا قبلش با خانوادم زندگی میکردم. وقتی که دارم راجع به این تنهایی صحبت میکنم احساس میکنم مثلا واقعا یه آدمی بودم که همیشه تنها بودم. بلحظه. یه ارتباط این مسئله تبعید و اینا با مهاجرت چیه؟ تو ببین دیگه چقدر جامعه باید تغییر کنه که من خودم بخوام که تبعید بشم. دیدی مثلا میان همه میگن، همه تلاش میکنن که ویزا بگیرن که چه میدونم اینجا نباشم. با هر کسی که صحبت میکنی میگه من میخوام برم. من امروز با یکی صحبت کردم دیروز، گفتش البته اولین پلنم رفتنه با یه دانشجو. بهش خندیدم گفتم من در 12 سال همه آدم ها اولین پلنشون رفتنه. من به هر کی میرسم میگه میخوام برم. آره، اینم خیلی غم انگیزه. من اتفاقا داشتم امروز بهش فکر میکردم. بهت گفتم دیگه دیروز سحر زنگ زد و من فهمیدم که حالا دیگه به جز اینکه خوشحال شدم براش که عروسیش و عقدش همین هفته آینده است. خب داره یعنی ازدواج میکنه که بعدش بره آمریکا. من توی این سال قبل از کرونا هر آدمی رو که اطرافم دیدم بیشتر دوستام رفتن. یعنی خیلی ها رفتن. بعد هی زمان میگذره تو میبینی که هی تنها تر میشی، دور و برت خالی میشه، دیگه کسی اینجا نیست و دیگه اون وقت جامعه معنی نداره، هرچند که قبلش هم نداشت. اما با این خیلی غم انگیزه به نظرم که کسی نمیخواد اینجا بمونه. و این یعنی که خب در این صورت پس وطن یا خونه هیچ معنی نداره، معنیشو از دست میده وقتی تبدیل میشه به یه جایی که همه دلشون میخواد برن. تبدیل میشه به انگار زندانه. آره، مثلا تبدیل میشه به جایی که تو هر کسی رو که میبینی اطرافت
یا رفته یا داره میره یا برنامه‌ش اینه که بره. خب وقتی میبینه طرف هیچ راهی نیست و میخواد زندگی کنه، نمیدونم، بعضی وقتا مشتبه خیلی دوچار این تضاد میشم که مثلا خب ما تو برنامه خودمونم بود که بریم. مثلا بعضی وقتا داشتم اتفاقا به لیزا هم میگفتم که فکر میکنم مثلا اون از من پرسید تو چیکار میکنی، برنامه چیه، میخوای بری بمونی؟ خب این سوالیه که برای ما طبیعیه دیگه، مثلا همه از هم میپرسن برنامه چیه، بری بمونی. یعنی از این دوتا حالت خارجی نیست دیگه، چون اگه بری که دیگه رفتی، اگه بمونی که کاری نمیتونی کنی دیگه، اینجا موندی. مثلا لیزا این سوال از من پرسید و من گفتم که واقعا نمیدونم، چون وقتی به این موضوع فکر میکنم انقدر دچار تضاد میشم با خودم که اصلا نمیتونم تصمیم بگیرم. حتی شاید موقعیتش برام پیش اومد ولی نتونستم برم. یعنی یه چیزی همیشه مانعمه، نمیدونم ترسه، نمیدونم همین تعریفیه که از خونه دارم، نمیدونم چیه، واقعا نمیدونم، ولی هر چیزی که هست خیلی غم انگیزه برام، خیلی. حالا مثلا تو فرقت با من اینه، مثلا تو خیلی منطقی تر به زندگی نگاه میکنی، خیلی پذیراتری، خیلی یه چیزایی برای من ارزشه که برای تو نیست. یکم ارزشامون اینجا با هم فرق داره. مثلا تو برات خونه یا وطن یا خانواده هست، منظورم اینه که خانواده به معنی که ما توی ایران داریم، اینا خیلی زیاد برات چیز نیست، مهم نیست. اونی که میره واسه یه خانواده بهتره. دیروز داشتم یه پادکستی گوش میدادم از احسان عبدیپور راجع به ارتباط شاعرانه خودشو با یکی از فلسطینیایی که از جنگ فرار کرده. اونم چه کسی که مادرش سوری بوده و پدرش فلسطینی بوده و تو کمپ های اردوگاه های مهاجرین، اردوگاه حالا پناهنده ها، اونجا اصلا شکل گرفته. یعنی اصلا اونجا تو کمپ این مادرش مثلا حامله شده و سالها اونجا بوده و به دنیا اومده و تونسته به هر حال بره. داشت حس ارتباط خودش رو با این آدم میگفت که من و تو چقدر به هم نزدیکیم، چقدر تو انگار برادر من هستی. و توی تمام این یه جورایی تیکه از جهان داره متاسفانه بگم، خوشبختانه بگم، گریه اندوزانه بگم، داره میفته. یعنی چیزی نمونده که بخوای بابتش هزینه کنی و نگه و بمونی، چیزی نداری و مطمئنی که دیگه اتفاق نخواهد افتاد که اینجا روی خوش ببینه. اینجا نه به معنی ایران، نه به معنی عراق یا سوریه، اینجا یعنی این تیکه‌ای که کلا افتاده دست یه سری کسایی که دارن استعمارشون میکنن. دهنه همه مزدورهای دنیا اینجا و همه میخوان از اینجا برن. میدونم. چرا اینقدر تلخ شد حرفامون واقعا؟ آره خیلی. اگه بخوایم از این حرفا استفاده کنیم خیلی دارک میشه. میخواستم بگم ولی امیدوارم که اون قشنگی تصویرایی که گرفتیم از دهات، اون چیزی که من تجربهش کردم و لمسش کردم، این تلخی رو یکم شیرین کنم. امیدوارم.
گوشتانه بده بزن من لباسم بپوشم من خودم دارم میرم بده دیگه گوشی